تیتر اول امشب: پایگاه نظامی عین الاسد آمریکا دوباره زیر حمله. گزارش شده حمله با راکت‌های ایرانی آرش صورت گرفته. چه کسی پشت این حمله است؟ نقش ایران در سوریه زیر ذره‌بین. جمهوری اسلامی از چه گروه‌هایی در این جنگ حمایت می‌کند و حضور حدوداً 10 ساله‌اش در سوریه چقدر هزینه داشته؟ و از سرنوشت اسرارآمیز هواپیمای ارمنی در ایران، چطور بوئینگ 737 خطوط هوایی فلای آرمنیا در آسمان ایران ناپدید شد؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. به پایگاه آمریکایی عین الاسد دوباره حمله شده. گفته شده در این حمله از راکت‌های ایرانی موسوم به آرش استفاده شده. گزارش شده دست کم یک پیمانکار غیر نظامی بر اثر ایست قلبی کشته شده. نیروهای امنیتی عراق که در حال تحقیق درباره این حمله بودند، پرتاب کننده راکت‌ها رو در 8 کیلومتری پایگاه پیدا کردند. 2 هفته پیش هم چند راکت به محل استقرار نیروهای آمریکایی در فرودگاه اربیل شلیک شد و آمریکا به تلافی اون حملاتی به مواضع نیروهای مورد حمایت حکومت ایران در مرز عراق و سوریه انجام داد. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اربیل عراق. همکارم تروسکه صادقی از اونجا با ماست با جزئیات بیشتر از آنچه که در پایگاه عین الاسد رخ داد. ساعتی پیش اقلیم کردستان عراق اعلام کرد که از مجموع 4 تن از اعضای کتایب سید الشهدا که در حمله راکتی 2 هفته پیش به فرودگاه اربیل دست داشتن، 2 نفرشون رو دستگیر کردن. یکی از اونها اهل همدانیه از موصل استان نینواست که اعتراف کرده از راکت‌هایی استفاده کردن که ساخت ایران بوده و اونا رو به نزدیکترین منطقه، به نزدیک فرودگاه اربیل بردن و اونجا پایگاه نیروهای ائتلاف بین الملل رو هدف قرار دادن. پخش این اعترافات حالا در حالی که صبح امروز هم 10 راکت به سوی پایگاه عین الاسد همونطور که شما هم اشاره کردید پرتاب شد و یک پیمانکار غیر نظامی آمریکایی، اونطور که پنتاگون هم اعلام کرده، بر اثر ایست قلبی در جریان پرتاب این راکت ها جان خودش را از دست داده. نخست وزیر عراق امروز در جلسه شورای امنیت بحث کرده بود در مورد وضعیت امنیتی عراق و گفته بود که نیروهای امنیتی اقدامات لازم رو باید انجام بدند با هر گروهی که یعنی راکت پرتاب میکنن به سوی نیروهای خارجی و حالا تحت هر نام یا گروهی که باشند. مسئله اصلی اینه که هیچ گروهی تا حالا مسئولیت این حمله رو بر عهده نگرفته، ولی شبکه‌های کانال‌های تلگرامی وابسته به گروه‌های شبه نظامی تحت حمایت ایران بسیار دارن در مورد این خبر این اخبار رو پوشش میدن و با توجه به سفر پا از یک طرف اعتراضات در جنوب عراق، اعتراضات ضد دولتی، نگرانی بیشتر بر اینه که این حملات میتونه آتش تنش بین ایران و آمریکا رو بیشتر افزایش بده و این بر اوضاع امنیتی و ثبات عراق تأثیر بسزایی داشته باشه. تروسکه صادقی در اربیل عراق، ممنونم از تو. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، همین دیروز بود که در مورد حمله چند ماه پیش ایران به همین پایگاه عین الاسد با هم صحبت می‌کردیم. چقدر میشه تصور کرد که ایران نقشی داشته باشه در این حمله با توجه به اینکه موشک‌هایی که ازش استفاده شده گفته شده که موشک‌های آرش هستند؟ خب رابطه نزدیکی که ایران با گروه‌های اصلی شبه نظامی شیعه در عراق داره و تأمین تسلیحات اونها از جمله راکت‌های 107 میلیمتری و 122 میلیمتری رو براشون تضمین کرده، به نظر من نوع استفاده از این تسلیحات رو هم در بر میگیره. یعنی افسران نیروی قدس در روش استفاده از این سلاح‌ها هم نفوذ دارند و در زمان استفاده از اونها هم بالطبع میتونن تاثیرگذار باشن. خب شاید بی ارتباط نباشه این حمله راکتی با برنامه 60 دقیقه شبکه CBS، ولی خب در نهایت میتونه تلافی باشه برای حمله نیروی هوایی آمریکا به پایگاه بوکمال و تلفاتی که به نیروهای شبه نظامی عراق در اونجا وارد شد. احتمال میدید که آمریکا بخواد واکنشی نشون بده؟
باید دید به خصوص وقتی که یک نفر جان خودش رو از دست داده، دولت بایدن زیر فشار خواهد بود که به نوعی واکنش نشان بده. فکر می‌کنم باز برخی از پایگاه‌های گروهی که تشخیص داده بشه که دقیقاً و مستقیما در این حمله راکتی شرکت داشته، احتمالاً مورد حمله هوایی واقع خواهد شد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر مسائل دفاعی امنیتی از واشنگتن دی سی، با ما. طبیعتاً کسی که در مرکز توجه سیاست خارجی آمریکا آنتونی بلینکن هست. وزیر خارجه آمریکا که همین دقایق پیش در کنفرانسی مطبوعاتی شرکت کرد و در مورد سیاست خارجی آمریکا صحبت می‌کرد. اشاره مستقیم چندانی مستقیما به ایران نکرد، اما در بخشایی از صحبت‌هاش به حمله به پایگاه‌های نیروهای شبه نظامی مورد حمایت ایران در سوریه اشاره کرد و گفتش که بر اساس قوانین آمریکا بوده و هدفی مشروع بوده و درست بوده چنین حمله. همچنین گفتش که ما درسته که به دنبال دموکراسی هستیم، اما از طریق جنگ و از طریق تغییر رژیم به دنبال آوردن دموکراسی به کشورهای دیگر نیستیم. تغییر موضعی در مقایسه با بعضی از دولت‌های عمدتاً جمهوری‌خواه پیشین. بخش قابل توجهی از صحبت‌های آقای بلینکن مربوط به چین بود. آقای بلینکن گفتش که چین در قرن 21 مهمترین تهدید برای ایالات متحده است. ایران در سوریه چه کار داره میکنه؟ آیا بعد از قاسم سلیمانی ایران باید به فکر عقب نشینی از سوریه باشه؟ اگر کمر جمهوری اسلامی زیر بار آتش آمریکا و اسرائیل در سوریه خم شده، چرا جمهوری اسلامی عطای سوریه رو به لغاش نمیبخشه؟ امشب اینها رو زیر ضربه میبریم. مرداد سال 1394 قاسم سلیمانی به روسیه پرواز کرد، به کاخ کرملین رفت و نقشه جنگ داخلی در سوریه رو مقابل ولادیمیر پوتین گذاشت و گفت هنوز فرصت جلوگیری از سقوط بشار اسد هست. تابستان سال 94 اوضاع جنگ داخلی بر وفق مراد بشار اسد پیش نمیره. سلیمانی تلاش میکنه حمایت روسیه رو در جنگ به دست بیاره. از شهریور همون سال هواپیماهای روسی به نام بمباران داعش شروع به بمباران نیروهای مخالف اسد هم میکنن. ایران فقط 2 کشور تا اسرائیل فاصله داره، عراق و سوریه. جمهوری اسلامی همه تلاشش رو میکنه که جای پای خودش رو در این 2 کشور محکم کنه و تا حدی هم در این کار موفق بوده. اما این کار چطور انجام شده و چقدر پای ایران آب خورده؟ این نقشه حضور نیروهای شبه نظامی مورد حمایت ایران از بهار 3 سال پیش تا الان در سوریه است. اگر مناطقی رو که جمهوری اسلامی روی اونها فعالتر بوده روی نقشه نشون بدیم، میشه دید که حکومت ایران به دنبال ایجاد راهروی از عراق به سوریه تا لبنانه. تلاشی که حتی بعد از فروپاشی داعش هم ادامه داره. نزدیک به 35 گروه شبه نظامی شیعه مورد حمایت ایران در سوریه هستند. از مهمترین این نیروهای قدس سپاه پاسداران، حزب الله، تیپ فاطمیون، کتائب حزب الله، تیپ زینبیون و امام باقرن. برآورد میشه که بیش از 45,000 سرباز غیر سوری تحت لوای جمهوری اسلامی در سوریه می‌جنگند. حقوق نیروهای خارجی عمدتاً به وسیله ایران تامین میشه. ماهانه بین 100 تا 700 دلار. با دلار 24,000 تومانی میشه چیزی نزدیک به 3 تا 17 میلیون تومان در ماه. گفته میشه حقوق سربازان تیپ فاطمیون که از افغانها تشکیل میشه از مابقی بیشترن. اینجا میشه دید که حضور ایران در سوریه به حمایت از نیروهای نظامی ختم نمیشه و نفوذ جمهوری اسلامی در سوریه فراتر از حضور نظامیه. کمک امنیتی به بشار اسد، قراردادهای اقتصادی و ساخت شهرک و مؤسسات آموزشی در سوریه هم با هزینه ایران در جریانه. این خطای آبی حضور نظامی و همینطور نفوذ اقتصادی اجتماعی ایران رو توی سوریه نشون میده. به گفته حسین همدانی که در سوریه کشته شد، مؤسسات فرهنگی مثل جهادالبنا به کمک جمهوری اسلامی در سوریه تشکیل شدن و به ترویج فرهنگ دفاع مقدس مشغولن. ایران همچنین با برپا کردن مرکز درمانی بین سوری‌ها ماسک و ویتامین C توزیع میکنه. فقط پارسال مؤسسه جهادالبنا 16 تا مدرسه در دیر و زور با حمایت مالی ایران برپا کرد. مقامات رسمی حکومت ایران هم گفتن که دانشگاه تربیت مدرس به سوریه میره. و اما آمار مؤسسه تحقیقاتی واشنگتن پست نشون میده ایران با کمک دولت روسیه به مصادره خانه سنی‌ها در دمشق و حومه اون دست زده و شبه نظامیان شیعه رو
جایگزین اونها کرده. سال 2018 میلادی 8000 خانه از سنی‌ها گرفته شده و به شبه نظامیان شیعه مورد حمایت ایران داده شده. این به نوعی تغییر ترکیب جمعیتی هم هست. ولی بد نیست از زبان شما هم پاسخ این رو بشنویم. ببینید در 30 سال گذشته 7000 میلیارد دلار 7000 میلیارد دلار امریکایی‌ها تو منطقه خرج کردن، شاید نزدیک به 17 میلیارد دلار تمام هزینه‌هایی که از دیپلماسی گرفته تا کار فرهنگی گرفته تا مثلا کار دفاعی گرفته تا کار امنیتی گرفته، همه اینا خرج داشته برای ما. اما همه اینها چقدر پای ایران آب خورده؟ معاون هماهنگ کننده سپاه پاسداران میگه ایران در 30 سال اخیر 17 میلیارد دلار در منطقه هزینه کرده. آمریکا گفته از 8 سال پیش تا الان 16 میلیارد توی منطقه خرج کرده. این هم حرف دفتر نماینده سازمان ملل در سوریه. ایران متوسط سالی 6 میلیارد دلار فقط در سوریه خرج میکنه. برای 8 سال میشه 48 میلیارد دلار. حشمت الله فلاحت پیشه عضو سابق کمیسیون سیاست خارجی هم گفته ایران طی 10 سال 20 تا 30 میلیارد در سوریه هزینه کرده. آمارهایی که در رسانه‌های رسمی خود ایران هم منتشر میشه نشون میده که از آغاز بحران سوریه تا 3 ماه اول امسال نه تنها صادرات ایران به کشور کاهش یافته، بلکه ایران اصلاً جزو 5 کشور اول صادرکننده به سوریه هم قرار نداره. و از همه جالبتر این که امارات متحده عربی با وجود اینکه در مناسبات سیاسی با رژیم اسد همسونی است، در مقام سومه. همین چند روز پیش هم دولت بایدن اولین حمله نظامیش رو بر علیه شبه نظامیان مورد حمایت سپاه پاسداران و تأسیساتشون در سوریه انجام داد. جنگ سوریه به استناد آمار رسمی مقامات حکومت ایران تا الان بیش از 2000 ایرانی رو به کام مرگ فرستاده. اگر به گفته عضو کمیسیون خارجه مجلس استناد کنیم، ایران به طور متوسط سالی 2 میلیارد و 500 هزار دلار در سوریه خرج میکنه. بعضی ها میگن ایران 31 به اضافه 1 استان داره. 32مین استان ایران کشور سوریه است. از نوار شعبان کارشناس نظامی امنیتی پرسیدیم چقدر از این هزینه و سرمایه‌گذاری عظیمی که ایران در سوریه کرده به ایران برگشته و از نظر سیاسی و اقتصادی چه نفعی برای ایران داشته. سرمایه‌گذاری جمهوری اسلامی در سوریه از حوزه‌های نظامی و امنیتی آغاز شد و توسعه پیدا کرد و در نهایت حوزه‌های اقتصادی و اجتماعی رو هم در این کشور در بر گرفت. موقعیت جغرافیایی سوریه برای ایران خیلی مهمه. مسیر تهران به بیروت که از سوریه عبور میکنه برای جمهوری اسلامی حکم جاده ابریشم رو داره. خلأ عظیمی در سوریه در حوزه‌های نظامی و امنیتی و در زمینه اداره امور کشور وجود داره. ایران تونست بلافاصله این خلأ رو پر کنه و از این طریق موفق شد در جامعه سوریه هم نفوذ کنه، مخصوصا در منطقه دیر الزور. منفعت و اهمیت دیگه‌ای که سوریه برای ایران داره، قرارگیری این کشور در همسایگی اسرائیل. از این طریق ایران میتونه اسرائیل رو در معرض تهدید دائم قرار بده. اگرچه ما از سال 2015 شاهد حملات اسرائیل و ائتلاف به رهبری آمریکا به پایگاه‌های ایرانی بودیم، اما این حملات بر کلیت برنامه ایران در سوریه و هدف درازمدت رژیم تهران تأثیر نداشته. اگرچه روز به روز وضع برای ایران دشوارتر شده، با این حال ایران تونسته روز به روز نفوذش رو در حوزه‌های مختلف در سوریه گسترش بده. الان حامیان اونها در پارلمان، نهادهای امنیتی و حوزه‌های اقتصادی و تجاری همه جا حضور دارند. بنابراین هدف درازمدت جمهوری اسلامی تحکیم حضور این رژیم در سوریه بوده و نفعی که از سرمایه‌گذاری در اونجا میبرند، اولا حفظ مسیر ارتباطی تهران به بیروت، دوما نفوذ در جامعه سوریه و سوما ایجاد تهدید و مزاحمت برای اسرائیل. شورای عالی بورس طرح حمایت صندوق توسعه بازار از سهامداران خرد رو تصویب کرده. بر اساس این طرح به سهامداران خرد، یعنی کسانی که ارزش مجموع سرمایه‌گذاریشون 10 میلیون تومان یا کمتره، وعده 25% سود در صورت نفروختن سهامشون داده شده. مهداد سید عسکری کارشناس اقتصادی از اسلو با ماست. آقای سید عسکری، این 25% سودی که قراره به اینها داده بشن از کجا قراره بیاد؟ آیا این با نفس خود بازار در تناقض نیست؟ ببینید، در واقع از منطق بازار آزاد خیر و پولی که در این خصوص خواهد اومد از صندوق توسعه بازاره که ماهیتاً از درصدی از پولهای کارگزاری و پولهایی که از صندوق توسعه ملی میآید
پرداخت خواهد شد. البته شرایطی رو خواهد داشت مبنی بر اینکه امسال سهامدار شده باشند، سرمایه‌شون زیر 10 میلیون تومان باشه، سبد سهامشون رو تا سررسید این طرح اردیبهشت ماه سال آینده هست نفروشند و زیر 25% سود کرده باشند. تمامی اینها بر اساس این طراحی شده، چون ما افراد بسیار زیادی رو داریم که در این بازار حضور دارند و بسیار ضرر کردند و این باعث تنش‌های بسیار زیادی در حوزه اقتصادی و در حوزه امنیتی شده و همچنین با توجه به انتخابات آتی می‌خواهند فضا را آروم بکنند و این صف‌های فروشی که به شدت الان زیاد هست و عملاً بازار را قفل کرده جلوگیری بکنند. این طرح آخرین طرحی هست که مقامات جمهوری اسلامی تصویب کردند. جزئیات اون خدمت شما عرض کنم مشخص نیست، در هفته آینده مشخص خواهد شد و شاید بتونه اندکی بازار رو به آرامش برسونه. چه تأثیری میتونه رو سرمایه‌گذاران کلانتر بذاره که پول‌های گسترده‌تری در واقع در بازار گذاشتن؟ چون این زیر 10 میلیون تومان پول زیادی نیست که نزدیک 400-500 دلاره. چه تأثیری میتونه به صورت کلان روی بازار بذاره؟ ماهیتاً کسانی که سرمایه‌های بالای 1000 میلیارد تومان دارن و اون 200 نفر مشهور خیر، سرمایه‌های طبقه متوسط خیر، اما نوعی آرامش رو بر سهامداران پرتعداد و فقیری که وارد بازار شدن خواهد گذاشت. رقم پول اونها رو در بازار فریز خواهد کرد، دست نخواهند زد و از وقوع این هیجانات عملاً جلوگیری میکنه. این امری است که در حوزه حاکمیتی بررسی شده و منطبق با واقعیت‌های اقتصاد ایران هست، هرچند منطبق با واقعیت‌های اقتصاد بازار دنیا نیست. ممنونم از شما مهرداد سید عسکری، کارشناس اقتصادی از اسلو با ما. یکی از هواپیماهای خطوط هوایی فلای آرمنیا در ایران ناپدید شده. با اینکه هنوز کسی از جزئیات ماجرا خبر نداره، اما احتمالاً این عجیب‌ترین داستان خطوط هوایی سال 2021 میلادی تا اینجاست. فلای آرمنیا از خطوط هوایی تازه تأسیس در ارمنستان و تازه پارسال گواهی فعالیتش رو دریافت کرده. این شرکت کلاً 2 تا بوئینگ 737 داره که حالا یکی از همین 2 تا هم گم شده. این بوئینگ 737 که 22 سال از ساختش هم میگذره و مدتی در انبار بوده، 19 فوریه یا همون اول اسفند برای سرویس و تعمیر از استونی به مقصد اوکراین بلند میشه. اما به دلایل نامعلومی تغییر مسیر میده و به بلغارستان میره. این تغییر مسیر خیلی عجیبه. چرا؟ چون اتفاقا هواپیمایی که در ارمنستان ثبت شدن تو لیست سیاه اتحادیه اروپا قرار دارن. بنابراین این هواپیما اصلا نباید اجازه پرواز به بلغارستان رو میداشت. روز بعد برنامه پرواز باز تغییر کرد و قرار شد هواپیما برای تعمیرات به شارژه در امارات متحده عربی بره. اینجا بود که وقتی به ایران رسید ناپدید میشه. اینطور که گفته شده خدمه پرواز در آسمان ایران شرایط اضطراری اعلام کردند. به گفته کمیته هوایی ارمنستان مشکل نقص فنی بوده. این در حالیه که منابع اماراتی میگن هواپیما ربوده شده. نکته جالب اینجاست که ردگیری مسیر این هواپیما هم از عمد خاموش بوده. امروز هم خطوط هوایی فلای آرمنیا در پیامی روی فیسبوکش اعلام کرده که کنفرانس مطبوعاتی که این شرکت قرار بود در این مورد بذاره کنسل شده. نظریه غالب اینه که کل این ماجرا یک دسیسه بوده تا این بوئینگ 737 رو به خطوط هوایی ایران بفروشن. همونطور که میدونید به دلیل تحریم‌ها ایران اجازه خرید هواپیماهایی که قطعاتش آمریکایی‌اند رو نداره. ماجرا خیلی مشکوکه. بعضی‌ها شک کردن که آیا شرکت هوایی فلای آرمنیا حقیقیه یا برای دلایل دیگری تأسیس شده. هواپیمای گم شده مدتی طولانی در انبار مونده در حالی که هواپیمای دیگر این خطوط هوایی فعال بوده. فلای آرمنیا به تازگی این هواپیما رو گرفته و ممکنه که این شرکت نقش واسطه برای خرید و فروش رو داشته. از طرف دیگه خبر رسیده که خطوط هوایی کاسپیان قصد داره به زودی یک بوئینگ 737 به هواپیماهاش اضافه کنه. نکته دیگه این که بیشتر از یک هفته از ناپدید شدن این هواپیما میگذره ولی تا حالا خبرش پخش نشده بود. در کل سرنخ‌ها به این اشاره داره که ایران راهی برای خرید بوئینگ 737 و دور زدن تحریم‌ها پیدا کرده. این اولین بار هم نیست که چنین اتفاقی میفته. 6 سال پیش هم 4 ایرباس A340 که از عراق به قزاقستان پرواز می‌کردند در تهران فرود اضطراری داشتند و بعد سر از خطوط هوایی ماهان درآوردند. حالا باید ببینیم در هفته‌های آینده یک بوئینگ 737 به ناوگان هوایی خطوط کاسپیان اضافه میشه یا نه.
آمریکا چند مقام دولتی و 14 سرمایه‌دار روس رو به اتهام مشارکت در مسمومیت و بازداشت الکسی ناوالنی تحریم کرده. الکسی ناوالنی منتقد و یکی از رهبران مخالفان پوتین که به دنبال مسمومیت و بستری شدن در آلمان اخیراً به مسکو برگشت و زندانی شد. آمریکا گفته سرمایه‌دارانی که تحریم شدن در تولید مواد شیمیایی و بیولوژیک سمی دست دارند. وزیر خارجه آمریکا آنتونی بلینکن هم استفاده دولت روسیه از مواد شیمیایی علیه مخالفانش رو محکوم کرده. مصدق پارسا همکارم از مسکو با ماست. مصدق، واکنش‌ها در روسیه چطور بوده؟ در روسیه بسیار واکنش‌های تندی نشان داده شده به تحریم‌های ایالات متحده آمریکا. دیمیتری پسکوف، سخنگوی رئیس جمهوری روسیه، اعلام کرد که این تحریم‌ها و اقداماتی از این دست برای روسیه غیر قابل قبول هست. آقای پسکوف گفت که روابط روسیه با اتحادیه اروپا و ایالات متحده آمریکا بدون این تحریم‌ها هم در وضعیت اسفناکی قرار داره و چنین اقداماتی و وضع شدن چنین تحریم‌هایی در برابر روسیه شرایط را برای بهبود این روابط بیشتر از پیش دشوار و سخت می‌سازه و امکان بهبود رابطه بین روسیه و آمریکا را کاهش میده. در همین حال وزیر امور خارجه روسیه این تحریم‌ها را غیر قانونی، غیر مشروع و یک جانبه خوانده و گفته که روسیه حتما به این تحریم‌ها پاسخ خواهد داد، چون پاسخ دادن به این تحریم‌ها جزئی از دیپلماسی و رابطه کشور هاست. سخنگوی وزارت امور خارجه روسیه هم گفته که آمریکا با این اقدام تلاش داره تا حقانیت دیدگاه خودش را در مورد مسئله مسمومیت الکسی ناوالنی به اثبات برسانه و اونها پس از اینکه جزئیات درمانی را نشر نمی‌کنند و در کنار اتحادیه اروپا پنهانکاری میکنن در این زمینه و پرسش‌های روسیه پاسخ نمیدن، حالا با این تحریم‌ها دارن شرایط را برای رابطه دو کشور سخت‌تر میسازن. ماریا زاخارova، سخنگوی وزارت امور خارجه روسیه، گفت که در این وزارت کار روی یک بسته تحریمی و یک بسته متقابل در پاسخ به تحریم‌های ایالات متحده آمریکا در حال تهیه شدن هست و گفت که روسیه به زودی به تحریم‌های ایالات متحده آمریکا پاسخ میده. هنوز مشخص نشده که چه پاسخی، اما گفته که این پاسخ‌ها اجتناب ناپذیر هست و حتما اعلام خواهد شد. ممنونم از تو مصدق پارسا، خبرنگار ما در مسکو. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته تا 3 ماه دیگه برای همه آمریکایی‌های بزرگسال واکسن کرونا کافی وجود خواهد داشت. از اون طرف گرگ ابوت، فرماندار تگزاس، گفته زدن ماسک صورت در اماکن عمومی از هفته آینده در این ایالت دیگه اجباری نیست. همینطور گفته که محدودیت کسب و کارها برای مقابله با همهگیری کرونا در تگزاس لغو میشه. آرش علایی، همکارم از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، به نظر میاد که یک موضع مشترک وجود نداره بین دولت فدرال و بعضی ایالت‌ها مثل همین تگزاس. خاصیت دولت فدرال همینه، یعنی اینکه دولت فدرال حق نداره به ایالت‌ها بگه که باید چی کار بکنن یا نکنن. حتی ایالت‌ها حق ندارن به شهرها و بخش‌ها اجبار بکنن که چه باید انجام بده و چه نباید انجام بده. مردم اون منطقه هستن که از طریق نمایندگی‌هایی که انتخاب کردن، حالا میتونه شهردار باشه، شورای شهر باشه، فرماندار باشه، اونها که تصمیم میگیرن که در ایالت خودشون چه باید بکنن، نه دولت فدرال. آقای گرگ ابوت، فرماندار ایالت تگزاس، الان میگه که همین الان موقع بازگشایی کامله. ایشون گفته میدونه که ویروس کرونا یک شبه غیب نمیشه، اما تعداد افرادی که دارن مبتلا میشن به ویروس کرونا در طول روز داره کاهش پیدا میکنه. در آمریکا الان به کمتر از روزی 60,000 نفر رسیده، در حالی که هنوز تعداد کشته شده ها بالاست. یک نکته دیگر جالبی که در مورد تگزاس وجود دارد این است که تگزاس الان به نسبت جمعیتی که داره در آمریکا کمترین تعداد واکسن رو هم دریافت کرده، ولی با این حال به نظر میاد که خیال آقای گرگ ابوت، فرماندار تگزاس، راحت است، چون نه تنها ممنوعیت در واقع تردد بدون ماسک رو برداشتن، بلکه الان رستوران ها هم میتونن از 10 ماه مارچ، یعنی دقیقاً یک هفته دیگه، با ظرفیت کامل باز کنن. سینماها باز میشن، مدارس تا حدود زیادی در این ایالت باز شده و تگزاس هم فردا جان تنها ایالتی نیست که داره این کارو میکنه، بزرگترین ایالت هست ولی تنها ایالت نیست. ایالت‌های مثل میسیسیپی، مثل کارولینای جنوبی و شمالی، حتی میشیگان و ایلینوی که توسط دموکرات‌ها دارن اداره میشن، اونها هم یواش یواش دارن
این سختگیری های دوران پسا کرونا رو آروم آروم کمتر میکنند. الان ده ها هزار دانشجو و دانش آموز در ایالت ایلینوی مخصوصا در شهر شیکاگو به مدرسه رفتن و در ایالت میشیگان هم فرماندار این ایالت خانم ویتمر گفته که شرایط یواش یواش داره به اون سمتی میره که ایالت به صورت نرمال سازی، در واقع به سمت نرمال سازی روابط اجتماعی پیش بره. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. قبل از پایان برنامه این رو هم بگم که حتما در 2 روز گذشته درباره جنجال‌های مربوط به آهنگ جدید ساسی شنیدید. یک بازیگر فیلم‌های پورن در موزیک ویدئوی جدید او ظاهر شده. البته این اولین باری نیست که چنین اتفاقی افتاده. خواننده‌های غربی و حتی ایرانی مثل آرش هم قبلا چنین کاری کرده بودند. فارغ از اینکه نظرتون در مورد این آهنگ خاص چه باشه، مسائلی مثل پورنوگرافی، موسیقی پاپ، آزادی بیان یا اینکه چه محتوایی برای چه سن و سالی مناسبه، موضوعات مهمی هستند که برنامه‌های تحلیلی که فرصت بیشتری دارن جای مناسب برای بررسی اونهاست. برای همین فردا در برنامه چشمانداز زنان همکارانم مفصل به این موضوع خواهند پرداخت. اما ما اینجا در تیتر اول میرسیم به پایان برنامه امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.